سلام به همگی، مریم هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک کیک ساده خونگی که در 5 دقیقه آماده میشه. این کیک یکی از بی‌دردسرترین و در عین حال خوشمزه ترین کیک هاست. به نظر شما پف این کیک که بدون همزن برقی درست شده فوق‌العاده نیست؟ برای آموزشش لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن این کیک خوشمزه ابتدا 3 عدد تخم مرغ رو به همراه مقدار کمی نمک و 150 گرم شکر حدوداً معادل 3/4 لیوان داخل ظرفی میریزم. با همزن دستی حدوداً 2 تا 3 دقیقه هم میزنم تا شکر حل شه. به 150 میلی لیتر آب پرتقال حدوداً 3/5 لیوان احتیاج داریم. اون رو هم اضافه میکنم. نصف لیوان روغن مایع معادل 120 میلی لیتر رو اضافه میکنم. خوب هم میزنم تا روغن با بقیه مواد کاملا مخلوط شه. 220 گرم آرد معادل 1.5 لیوان برای این کیک احتیاج داریم. من آرد رو طی 2 مرحله الک میکنم و به مواد کیکمون اضافه میکنم. دوستان عزیز، اگر تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله فعال کنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. خیلی ممنون از حمایت و همراهی همیشگی شما دوستان. من بقیه آرد رو هم الک میکنم و به بقیه مواد کیک اضافه میکنم. خوب هم میزنم تا گلوله از آرد داخل خمیر باقی نمونه و خمیرمون به این صورت کاملا یک دست شه. حالا 1 قاشق غذاخوری سرپر بیکینگ پودر رو الک میکنم و به بقیه مواد کیک اضافه میکنم. برای خوش عطر و خوش طعم شدن کیک هم 1 قاشق مرباخوری رنده پوست پرتقال رو به مواد کیک اضافه می کنم و خوب هم می زنم. من برای این کیک از قالب به قطر 20 سانتی متر استفاده کردم. کف قالب رو کاغذ روغنی انداختم و دور تا دور قالب رو ابتدا به مقداری روغن آغشته کرده و بعد آرد پاشی کردم. حالا مواد کیک رو داخل قالب میریزم. چند ضربه به سطح میزنم و بعد قالب رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 30 تا 35 دقیقه قرار میدم تا کیکمون بپزه. بعد از این زمان کیک خوش رنگ و خوش طعم ما آماده است. صبر میکنیم تا کمی خنک شه و بعد کیک رو از قالب خارج میکنیم. این کیک فوق‌العاده خوشمزه و خوشبافته که خیلی سریع آماده میشه. من عسل رو با مقداری آب جوش رقیق کردم و روی کیک میمالم و بعد برای تزیین از مقداری پودر نارگیل و پودر پسته استفاده میکنم. پیشنهاد میکنم این کیک آسون، ساده و بسیار خوشمزه رو درست کنید و در ایام تعطیلات در کنار دوستان از خوردنش لذت ببرید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید. آموزش این کیک ساده خونگی رو که بدون همزن برقی درست میشه برای دوستانتون بفرستید.
و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. از اینکه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید بی نهایت سپاسگزارم.